در زمانهای خیلی قدیم، در کشوری که 7 دریا در دامنه 7 کوه به هم یک جا می شوند، درخت ارچه سرسبز بود و در پایه این درخت خیمه. در این خیمه پیرمرد زندگی می کرد که 3 نبیره نازنین داشت. 3 سرو روان، 3 ماه تابان، 3 اختر رخشان و 3 گل خندان، 3 آرام جان. در تمام آلتای در زیبایی یگانه. روزی پیرمرد به جنگل برای هیزم آمد. درخت خشکیده را برید و از کنده درخت مخلوق بدهیبت و بدصورت پیدا شد و پیرمرد را از گریبانش به هوا برداشت. رهایم کن، زاری کرد پیرمرد. هرچی دارم می دهمت. سوگند بخور. اگر سوگند را شکستی همه نزدیکانت می میرند، گفت مخلوق. پیرمرد فکر کرد که مخلوق یا طلا می پرسد یا کمان او را. راضی شد و سوگند خورد. نبیره نازنینت را به من بده، گفت مخلوق. هوش از سر پیرمرد پرید، ولی او چاره نداشت، زیرا قسم خورده بود. پیرمرد افسرده خاطر و غمگین به خیمه‌اش برگشت و آنچه گذشته بود به دخترکان نقل کرد. نفری از شما باید به نزد مخلوق بروید. محزونانه و گناهکارانه گفت او. نمیخواهم. اگر مجبور کنی خود را به دریا بیندازم، گفت دختری کلانی. من هم نمیخواهم، داد زد دختری میانه. چی علاج؟ مرا بده. بابا جان، گفت دخترک خردی، تو قول داده ای. پیرمرد از الم اشک ریخت. خواهرک و نشگیریه کردند، اما چاره ای نبود. پیرمرد دخترک را به جنگل آورد و به مخلوق داد. مخلوق عظیم جثه دخترک را به جای آورد که صحرای طلایی نام داشت و در کنار این صحرا 7 شخی یخیم می ایستاد. مخلوق پنجه بر شخ زد و آن به قصری با شکوه مرمری تبدیل یافت. مخلوق دخترک را به قصر درآورد. قصر مجلا بود. دیوارها از مرمری سفید، خانه ها بر هوا، خانه ها پر از ناز و نعمت. در دیوار خانه اسباب های موسیقی آویخته شده بودند که خود از خود صدای موسیقی جانفزای و روح نواز می نواختند. از هیچ نعمت کمی نداشت دخترک، ولی هیچ کسی نبود که با او صحبت کند. مخلوق بدصورت دایم در پس دری قصر می خوابید و دخترک را پاسبانی می کرد. دخترکان کلانی پیرمرد به شوهر برآمدند. زندگیشان خوب بود. آنها خواهری خردیشان را همیشه یاد می کردند و پزمان او شده بودند. روزی آنها قرار دادند که کفته خواهرکشان را می یابند و به خانه برمی گردانند. خواهرکان شراب و کباب زیاده گرفته به جنگل آمدند. آنها خیلی راه پیموده صحرای طلایی را یافتند. صدای سوم اسبان را شنیده مخلوق بدهیبت پیدا شد.
او خواهران را دید و پنجه بر دیوار قصر زد و قصر زیبا به خیمه عادی تبدیل یافت. خواهرکان خیمه درویشان را دیده دلشان به حال خواهرشان سوخت. بیا می گریزیم، از پای ما تیز گرد، مخلوق آنها را داشته نمی تواند. گفتند آنها. نه عزیزانم، بابایم قول داده است، من باید اینجا بمانم. خواهران هرچند اصرار کردند دخترک راضی نشد. آنها چند روز با هم بودند و دخترکان به خانه هایشان برگشتند. چندی پس خانه بزرگ پسر یگانش را خاندار کردنی شد و توی کلانی آراست و تمام ساکنان کشور را به توی دعوت کرد. او حتی دخترکی نازنین را که در خانه مخلوق بود به توی دعوت کرد. دخترک زیق شد و گریه کرد. من اینجا تنها به آدمان زیق می شوم. گل رویم خزان می شود. گریه او را دیده مخلوق نیز غمگین شد. او به کجای رفت و برگشت و به نزد دخترک آمد و کلید زرین را به او داد. نازنین یکتا، این کلید از آن صندوق بزرگ است. هر چی در صندوق می بینی از آن توست. به توی برو، خرسندی کن، اما زینهار برگشته بیا، اگر نایی من می میرم. دخترک صندوق را گشود و به حیرت افتاد. صندوق پر از تنگه و طلا، جواهرات گرانبها و لباسهای قیمت بها بود. دخترک پوشاک زیبایی را انتخاب کرده پوشید و در این سر و لباس او مثل ماه می درخشید و مثل آفتاب روشنی می داد. دخترک به بیرون برآمد و در بیرون او را اسب سمندی سیاه منتظر بود که تمثالش در تمام آلتای نبود. دخترک به اسب سوار شد و اسب چون باد می پرید و چون آهو می جهید. کوهها و وادیها پس سر شدند و دخترک آواز حزین را شنید و منتظرت می شوم، می آیی آیا؟ دل به یادت می نهم، می آیی آیا؟ صدای سم اسب را شنیده دخترک به پشت نگاه کرد و سوار اسب سفید جوانی را دید، برنا و زیبا، چشم و ابرو سیاه، قد و قامت مثل سرو. دل در قفس سینه‌اش مثل کبک به دام افتاده می تپید. جوان نزدیک آمد و سلام داد. پرسان شد که دخترک به کجا روان است. معلوم شد که آنها هر دو به توی روانند. وقتی که آنها به توی خانه رسیدند همه محو جمال این دو نفر شدند. دخترکان چشم از جوان زیبا نمی کندند و جوانها با هوس دخترک را نظاره می کردند. پیرمرد و دخترکان، خواهرکان دخترک نیز در توی بودند، اما آنها با این سر و لباس گرانبها دخترک را نشناختند. دخترک خیلی میخواست که به نزد آنها رود، اما خودداری کرد، زیرا میدانست که آنها برای بازگشت او به سوی مخلوق او را اجازه نمیدهند. او باشد نمیخواست که مخلوق بمیرد، زیرا در نهاد این مخلوق بدهیبت دل پاک و نیکوکاری بود. او دخترک را نمیرنجاند، آزار نمیداد و دل دخترک هم نمیخواست که او را رنجاند.
هنگام غروب آفتاب دخترک به سمند سیاه سوار شد و به راه درآمد و در نیمه راه باز همان صدای فارم را شنید. دلی من بی تو می میرد، تو یادم می کنی یا نه؟ دخترک برگشته باز همون جوان زیبا را دید و زود سری اسبش را گرداند و به راهش ادامه داد. او نمیخواست که به قول دادش به مخلوق خیانت کند، دل او را بشکند. او به نزد مخلوق برگشت. خوشنودی و خرمی مخلوق در چشمانش عیان بود. در چوی چی ها شد نازنین؟ پرسید مخلوق. هیچ، آهی کشید دخترک. تنها جوان قامت بلند زیبا و برنای را دیدم. پس چرا با او نماندی؟ پرسید مخلوق. من به تو قول داده بودم، تو اگر انسان می بودی انسان خوبی می بودی، گفت دخترک. و مخلوق یک لرزید و پوستین بدبوی از کتفانش افتاد و او به همان جوان برنا و زیبا تبدیل یافت. نازنین یک دانه من، مرا جادوگری ظالم جادو کرده بود و به این حال افکنده بود و باوری و صداقت تو جادو را شکست و مرا به اصل قدیم شهزاده برگرداند، گفت جوان. دخترک حیران. همسری من بشو، گفت جوان. دخترک با اشاره ریزا دست به دست جوان بگذاشت و همان زمان اطراف را صدای موسیقی فارم فرا گرفت. از کجای خانهای سیر ناز و نیمت پیدا شدند. زود خدمتگاران جوان شاهزاده پیدا شدند و به هر سوی مردم را برای به توی خبر کردن روانه شدند. میگویند که توی خوب شد و شاهزاده دخترک را به زنی گرفت. راویان اخبار میگویند که آنها سالیان زیاد عمر دیدند و همیشه خوشنود و خوشبخت بودند.